تا به حال حس کردین که جایگاهی ندارین، پذیرفته و درک نمیشین یا قدرتون رو اونطور که باید نمیدونن؟ اگر بله، ویدیوی امروز مال شماست. میخوایم تو دنیای موجود کوچولویی شیرجه بزنیم که همه اینا رو شاید خیلی بیشتر از ما تجربه کرده. امروز میخوایم داستان جوجه اردک زشت اثر هانس کریستیان اندرسون رو واکاوی کنیم. روزی روزگاری توی انباری عجیب و غریب تو حومه شهر، توی مزرعه کنار یه برکه، شور و هیجانی به پا بود. چون جوجه های یه اردک مادر شروع به بیرون اومدن از تخم کرده بودن. تخم‌ها یکی یکی باز می شدن و تا جوجه اردکای کرکی کوچولو با اون قیافه بامزه‌شون سر و کله‌شون پیدا می شد، برای جلب توجه شروع می کردن به جیک جیک کردن. با این حال آخرین تخم که بزرگتر بود و رنگ عجیبی داشت هنوز مونده بود که جوجهش از تخم در بیاد. وقتی بالاخره آروم آروم جوجه اردک اون تخم بزرگ هم بیرون اومد، اونقدر عجیب و غریب و بدقیافه بود که کل حیوانای باغچه در ناباوری و سکوت بهش زل زده بودن. این جوجه اردک خیلی بزرگتر از خواهر و برادراش بود و کرکای خاکستری بیرنگی داشت که با کرکای طلایی اونا خیلی فرق داشت. اردک مادر گرچه تعجب کرده بود، اما اونو تو جمع خانواده‌اش پذیرفت. اما طولی نکشید که بقیه حیوانای مزرعه شروع کردن به طعنه زدن و متلک گفتن به جوجه اردک عجیب و غریب. اونم فقط به خاطر ظاهرش. حتی برادرها و خواهراش هم باش نامهربون بودن. اونو به جمعشون راه نمیدادن و بهش میگفتن زشت. جوجه اردک با احساس خواستنی و دوست داشتنی نبودن از انباری فرار کرد و به تنهایی آغاز به سفر کرد. تو مرداب‌ها و چمنزارها سرگردون بود. تلاش میکرد جایی پناه بگیره و هم نشینی پیدا کنه، اما هر جا که میرفت با همون تمسخرها و متلک‌ها مواجه میشد. جوجه اردک نمیتونست بفهمه که چرا اینقدر متفاوته و چرا پیش بقیه جایی برای اون وجود نداره. با تغییر فصل، جوجه اردک خسته و ناامید شد. سرمای زمستون فرا رسیده بود و جوجه اردک بیپناه تو برکه‌ای که آبش داشت یخ میزد، لرزون و سرگردون بود. یک کشاورز مهربون اونو پیدا کرد و به خونش برد. اما بچه‌های کشاورز خیلی خشن و بد اخلاق بودن و باعث شدن جوجه اردک یک بار دیگه از ترس جونش فرار کنه و زمستون رو به هر سختی بود در بیپناهی به سر کنه. بهار کم کم از راه رسید و گرمای خورشید همونطور که درخت‌ها رو به جوونه زدن وامی داره، بارقه‌های امید رو تو دل جوجه اردک ما زنده کرد. جوجه اردک در طول زمستون حسابی رشد کرده بود، اما هنوزم مثل همیشه خاکستری بود. همونطور که از بهار و نور خورشید لذت می‌برد، به برکه آرام کودکی رسید. اونجا دسته‌ای از پرنده‌های باشکوه رو دید که گردن‌های بلند و پرهای سفید ظریفی داشتند. اونا قو بودن و جوجه اردک مجذوب زیبایی اونها شده بود. آرزو داشت بهشون نزدیک بشه و بتونه تو جمع اونا باشه، اما به دلیل ظاهرش از طرد شدن میترسید. اگه شما هم دوست دارین جوجه اردک به دسته قوها بپیونده، ویدیو رو لایک کنین. جوجه اردک کمی دل کرد و تمام شجاعت خودش رو جمع کرد و به قوها نزدیک شد و آماده شد تا دوباره با سیلی از متلک و تمسخر روبرو بشه. اما وقتی به لب آب دریاچه رسید، انعکاس خودش تو آب دریاچه رو دید. در کمال تعجب دید که دیگه یه پرنده دست و پا چلفتی و خاکستری نیست. در طول زمستون اون به یک قوی زیبا تبدیل شده بود، با پرهایی به سفیدی و نرمی ابرهای آسمون. دسته قوها که متوجه حضور اون شده بودن نزدیکش اومدن و با بالهای باز ازش استقبال کردن و اونو تو جمع خودشون پذیرفتن. جوجه اردک که حالا یک قو هست متوجه شد که هیچ وقت زشت نبوده، بلکه فقط متفاوت بوده. اون در تمام این مدت به خانواده دیگه‌ای تعلق داشته و سفر خودیابیش اونو به این لحظه از پذیرش و تعلق هدایت کرده. جوجه اردک زشت سابق بالهاش رو باز میکنه و با قلبی آروم به آسمون اوج میگیره و بالاخره از قید قضاوت‌ها و شک و تردیدها به خودش رها میشه. الان اون تونسته جایگاه خودش تو جهان رو پیدا کنه، نه با تغییر شخصیتش، بلکه با رشد و رسیدن به زیبایی که در تمام طول این مدت در درونش وجود داشته. و به این ترتیب قو در بین دوستان جدیدش با دلی سرشار از شادی و سپاس زندگی کرد. اون خیلی وقتا به روزهای قدیم خودش که یه جوجه اردک زشت بود فکر میکنه و الان به این درک رسیده که زیبایی و ارزش واقعی حاصل نظرات بقیه نیست، بلکه از قدرت، پتانسیل و لطفی که در درون هر کسی هست به دست میاد. داستان جوجه اردک زشت چطور بود؟
آیا می‌دونستین داستان‌های شبیه این مثال‌های ملموسی هستند برای روانشناسای تحلیلی تو فرایند خودشناسی و فردیت؟ تا آخر ویدیو با من همراه باشین تا پیام اصلی این داستان که خاص خود شماست رو بهتون بدم. جوجه اردک زشت نمادی از روانشناسی تحلیلی هست و روانشناسای عمقی اون رو روایتی از تحول و روند فردیت میدونن. جوجه اردک زشت نمادی از خود یا سلف به شکل خام و توسعه نیافته است. نماد بخشایی از روان ما که در ابتدا به نظر کم ارزش میان یا رد میشن و اغلب جنبه‌هایی از ما هستند که مطابق با انتظارات اجتماعی یا خانوادگی نیستند. اردک مادر میتونه نمادی از آنیما یا کهن الگوی مادر باشه که در روانشناسی یونگی نماد پرورش و همینطور دروازه‌بان ناخودآگاه جمعیه. پذیرش اولیه جوجه اردک از طرف اون و بعد طرد کردنش منعکس کننده رابطه پیچیده بین فرد و اثرات این کهن الگوی مادرانه بر روان هست. حیوانات مزرعه نماد آگاهی جمعی و هنجارهای اجتماعی هستند. طرد جوجه اردک از طرف اونها نشون دهنده فشارهای اجتماعی برای در قالب قرار گرفتن و درس کشیدن به دلیل قرار نگرفتن تو قالب‌ها یا انتظارات از پیش تعیین شده اجتماع هست. گذر زمان و فصول نشون دهنده روند فردیت و تحوله. هر فصل چالش‌ها و فرصت‌های جدیدی رو برای رشد به ارمغان میاره و مراحل رشد روانشناختی رو نشون میده. و اما برکه غالباً آب در نمادشناسی یونگی نشون دهنده ناخودآگاهه. زمانی که جوجه اردک بازتاب خودش رو به عنوان یک قو در برکه میبینه، در واقع لحظه تحقق خود هست، جایی که خودآگاه و ناخودآگاه با هم ملاقات میکنن. قوها نمایانگر خود ایدئال هستند، نمادی از پتانسیل، تمامیت و یکپارچگی آنیما و آنیموس در روان. تبدیل جوجه اردک به یک قو در واقع تحقق این پتانسیل هست. این داستان درون هر کسی که فکر میکنه سر جای خودش نیست رو میلرزونه و یادآوری میکنه که سفر کشف خود اغلب مملو از چالشه، اما در نهایت پاداش دهنده است. آیا شما هم حسی مشابه جوجه اردک ما رو تجربه کردین؟ تو خانواده، سر کار، بین دوستا، تو جامعه؟ جوابتون رو برام کامنت کنین تا هممون به این درک برسیم که تنها نیستیم. وقتی جوجه اردک رو حیوانای مزرعه طرد میکنن، میشه گفت در واقع اونها سایه خودشون رو به جوجه اردک فرافکنی کردن. از نظر یونگی سایه نمایانگر بخشایی از خودمون هست که مایل به پذیرفتن اونها نیستیم. تو داستان حیوانای مزرعه ناامنی‌های خودشون رو روی جوجه اردک فرافکنی میکنن، جوجه‌ای که از نظر همه اونها خواستنی نیست. سفر جوجه اردک نمادی هست از مبارزه بین شخصیت یا همون چهره بیرونی که ما به جهان ارائه می کنیم و خود واقعی که وجود درونی حقیقیمون هست. اول کار جوجه اردک صرفاً با ظاهر بیرونیش از طرف خودش و دیگران قضاوت میشه و تبدیل شدنش به یک قو تمثیلی هست از فرو ریختن این شخصیت دروغین بیرونی و ظهور توانایی‌های بالقوه اون در شکل واقعی خودش که به شکوه قو هست. این داستان از الگوی سفر قهرمانی پیروی میکنه، سفری که در اون شخصیت اصلی باید دنیای آشنا و محدوده امن عادتهاش رو ترک کنه، آزمونهایی رو پشت سر بذاره و نهایتاً با دست پر برگرده. بازگشت جوجه اردک به برکه در قالب یک قو بازگشت پیروزمندانه اون از چالش‌ها و آزمونهایی هست که باعث شده بتونه گنج درونش رو پیدا کنه و خود واقعیش رو محقق کنه. تبدیل شدن جوجه اردک به یک قو فقط یک دگرگونی جسمی نیست، بلکه نشون دهنده تولد دوباره روانی هست که از مواجهه، پذیرش و یکپارچه شدن با سایه به دست میاد و منجر به شکل گرفتن یک خود تمام و متعادل تر میشه. تو ویدیو بعدی میخوایم تو داستان جذاب دیگه‌ای از همین نویسنده عمیق بشیم. داستانی از عشق و دوستی تو سفر جادویی در برف و یخ. میتونین حدس بزنین کدوم داستانه؟ با سابسکرایب کردن و زدن زنگوله گوش به زنگ باشین و یادتون باشه مهم نیست چقدر احساس متفاوت بودن دارین یا حس میکنین دوست داشتنی نیستین و جایی که هستین مال شما نیست. قطعاً تو این دنیا جایی برای شما هست که خاص خود شماست. درست مثل هانس کریستیان اندرسون که به خاطر ظاهرش خواستنی نبود، اما با گوهر درونی قصه گوییش کاری کرد که تو همه دنیا جا داره. جوجه اردک زشت داستان زندگی نویسنده بزرگشه. پس شما هم قدرت تغییر و درخشش دارین. تا دفعه بعد همچنان رویاهاتون رو دنبال کنین.